اسم پسرشو گذاشته سعد. خواهر شوهر بزرگم هست، اسم پسر اونم سعده. واسه همین عصبانی شده بود. ولی شاهمیر به خاطر زنش جلوی خواهرش وایساد. به مامان و خواهراش یه چیزایی میگه که گاهی تعجب میکنم. خیلی عوض شده. اون شاهمیری که الان برای مناست برای من کجا بود؟ چرا ولش نمی کنی؟ قبل از اینکه من به خودم بیام و این کارو کنم اون ولم کرد. راستی یه چیزی، بچه‌ای که قبل از دنیا اومدن بمیره قبر نداره؟ چطور؟ راستش دکتر بهم گفت آزرا تو مادر میشی. گفت بچه‌مم پسره. ولی وقتی شاهمیر اونو کشت، خب دکتر پسرمو بهم نداد. فقط گفت که بچت سقط شده. میدونی چیه؟ اگه دختر بود اسمشو میذاشتم عروسک. حتما خیلی ناز میشد. آزرا، این اندوه، این همه غصه، این همه ناراحتی، این حسرتی که تو چشماته، اصلا اون متوجهش نمیشه؟ آخه بین ما دوتا نفر سومی هم هست. به خاطر همینه که متوجه نمیشه. درسته، با وجود نفر سوم من چطور میتونم دیده بشم؟ یعنی چی؟ نه هیچی، منظوری نداشتم. تو منو نگران میکنی. من دیگه باید برم. گرچه کسی تو خونه منتظرم نیست ولی دیگه خیلی دیر شده. به من یه قولی بده. چه قولی؟ هر اتفاقی که تو خونه برات افتاد تو اصلا خودتو ناراحت نکنی. یه چیزی بگم. همون موقعی که شاهمیر بچه‌مو کشت خیلی گریه کردم. ولی دیگه بعد از اون روز هر چقدر که تلاش میکنم گریم نمیگیره. از چشمام حتی یه قطره اشکم بیرون نمیاد. منم همینو میخوام. خوبه با همین کینه‌ای که داری، با همین شدت ازش متنفر باشی و فراموشش کنی. باید برم. من که خیلی واضح بهش گفتم ببین پسرم، اگه دخترم نیان منم نمیام. ولی اون بی غیرت اصلا عین خیالش نبود. تازه برگشته به من تیکه هم میندازه. آره فکر کرده منم آزرا هم که به خاطر مونا ولش کرده رفته. شورشو در برده دیگه، به مادرش احترام نمیذاره. بچه اون مونا پسر منو ازم گرفته. پس چی کار کنم؟
بی خیال، ولش کن. ماما کجاستون داداشم که بدون ما نفسم نمیکشید؟ طوری فراموشمون کرده انگار وجود نداریم. حنا کی اومدی؟ خونه مامانمه، نمیتونم بیام؟ این چه حرفیه؟ هر وقت دلت خواست بیا. مامان با اقبال حرف زدم، کنار کارهای خونه مواظب سعدم هستش. خب مونا وقت نداره، وقتی سر کار اقبال مواظب بچه است. ولی لطفاً شما بهش سر بزنین که خیالمون راحت باشه. عقل تو از دست دادی پسر؟ چرا؟ مگه چی گفتم؟ مگه من پرستار بچه ای تو هم؟ تو انگار بار اولته که بچه دیدی. من دایش نیستم، فهمیدی؟ برو اون زن تو صدا کن، 2 کلم حرف دارم. هوی خانم، خودتو تو اتاق قایم کردی که چی بشه؟ بیا اینجا. ای بی غیرت، مامانت و خواهرات تو مراسم پسرت شرکت نکردن، ولی تو یه ذره بهت بر نخورد. چرا سر و صدا راه انداختین؟ تو ساکت باش. این مسئله بین مادر و پسره. من به عروسام اجازه نمیدم تو کارمون دخالت کنم، فهمیدی؟ من با شوهرم حرف میزنم. منم با پسرم حرف میزنم. ولی ماما من فکر نمی کنم شما پسرتون رو دوست داشته باشین، وگرنه میذاشین اینجا راحت زندگی کنه. خجالت بکش، مادرتو تهدید میکنی؟ اگه میخوای بری بفرما. همون جوری که آزرا تونست بدون تو زندگی کنه ما هم میتونی. وقتی واسه اون بود و نبودت فرقی نمیکنه، پس واسه ما هم نداره. اگه میخوای بری دست زنتم بگیر، همین الان برو از اینجا. فکر کرده اگه نباشه ما میمیریم. تو خودت با اقبال حرف بزن و بهش توضیح بده که چی کار باید بکنه. بیا. ماما این دیگه چه رفتاریه که با تو دارن؟ اقباله؟ بله داداش شامیر. لباسامو از خوشرویی آوردی؟ آره داداش شامیر، دیشب بهتون گفتم که رفتم گرفتمشون، حاضره. آره فراموش کردم. پس یه زحمتی بکش، توی ماشین یه سری وسیله است، برو بیارشون. داداش اونم که آوردم. اینم فراموش کردم. باشه چیزه اقبال، وقتی مونا میره سر کار سعد تو خونه است، اگه میشه اونو تنها نذار، کنارش بمونه و مواظبش باش. ممنون میشم. باشه؟ یادت میمونه؟ چشم داداش شامیر، دیگه چی کار کنم؟ فقط همین، برو به کارات برس. چه عجب، امروز حرفای غمگین نزدی.
دیگه برام قابل تحمل شده. الان خوبه، عالیه، ولی هنوز یکم غمگین. بی خیال، ولش کن. چند دوره دیگه باید بدوم تا آروم بشم. نیازی نیست بدوی. پس به هم بگو که چقدر بدوم که خسته بشم و خیلی زود خوابم ببره. فکر کنم تقریباً 15 تا 20 دور دیگه. 20 دور؟ میخوام خسته بشم، نمیخوام بمیرم که. خدا نکنه. دوباره چت شد؟ هیچی، من داشتم فکر میکردم دوتا آدم غمگین وقتی اینطوری میخندن، وقتی شاد هستن. این خیلی عجیبه، انگار از یه سیاره دیگه اومده باشی. درسته. خیلی خوشحال شدم که امروز خندیدی. منم از این که تو لبخند میزنی خوشحالم. خیلی خسته شدم، میشه بشینیم؟ فقط چند لحظه. باشه. چی شد؟ فقط 2 دور؟ من دیگه نمیتونم، خسته شدم. که اینطور؟ واسه خسته شدن اومدم. الانم خسته شدم، دیگه میرم خونه. باشه، خوبه. پس بهتره منم برم. اومدم سر حال بشم که شدم. بریم از مغازه آب بگیریم. بریم. ممنون. حس خیلی خوبیه. بعد از دنیا اومدن ساعت ترفیع گرفتم. خیلی خوشحالم. واقعا خوشحالم. فکر کنم قدم پسرم خیلی خوبه. برام کلی خوششانسی آورده. منم همینطور. فکر میکردم زندگیمون در بلا تکلیفی باقی بمونه، ولی خدا رو شکر همه چیز درست شد. آره، خدا کنه همیشه همینطور بمونه. چی شد شاهمیر؟ فکر کنم یه آشنا رو دیدم. یه نگاهی بکنم تو بشی الان باشه. دیدی کی بود؟ هیچکی. شاید خیال کردم. هیچکی نبود. خیالاتی شدم. چیزی لازم نداری بخرم؟ نه همه چی هست. اون داشت پشت سر هم حرف میزد و دختره فکر کرد همه چی تو همون خونه است. 11 ماه بعد عروسی.
ولش کن داستانو. من علنگو سفارش دادم. باری کلا چند تا؟ 11 تا. آی ایشالا به خوشی استفاده کنی. آب جیا بده. خیلی بیخیالی شما. ها؟ آخه چرا به من نگفتی؟ یعنی چی؟ پول خودمه، مال تو که نیست. پس انداز کرده بودم 6 تا علنگو داشتم، گفتم چند تا جدیدم بگیرم. ولی من فقط 6 تا علنگو دارم. چی شده هنا؟ چرا به خواهرت حسودی میکنی؟ مبارکت باشه، به خوبی و خوشی ازش استفاده کنی. ولی این خیلی بی‌انصافیه. کدوم بی‌انصافی؟ خب حالا به من میگفتی چی میشد ها؟ علنگوهاتو میخوردم؟ بیا الان گفتم. خوشحال شدی؟ مامان، میخواستم یه چیزی بهت بگم. بگو دخترم. علنگو رو که سفارش دادم 17,000 تاش کمه. اگه میشه به هم بده که برم تحویل بگیرم. نه خیرم، اصلا قبول نیستا. قبلا هی میومدی مخ مامانو میزدی، هرچی دلت میخواست میبردی. ولی الان منم دیگه عروس خانم شدم، هرچی هست و باید مساوی به همون بده. گوش کن، مسئولیت دختر عروس شده با مامانش نیست، با شوهرشه، فهمیدی؟ پس این قانون باید واسه دختر بزرگترم باشه، مگه نه؟ اگه مامان نگران منه و به هم کمک میکنه، تو چرا ناراحت میشی ها؟ تقصیر خودشه که منو داده به خانواده فقیر. منم از خونه فرار نکردم برم شوهر کنم. مامانم خودش منو عروس کرده. اگه به این خانم 17,000 تا بدی، باید به منم دقیقاً همون قدر بدی. حتی یه روپیه هم نباید کم و زیاد بشه. به من طلاهای قدیمی آزرا رو میدن، بعد ایشون میره طلای جدید میخره. ببین هنا خانم، ارزش اون طلاها نسبت به طلاهایی که من تو عروسیم گرفتم خیلی بیشتره. اونا رو دایی واسه تنها دخترش خریده بود. من نمیدونم، اگه پول بده باید مساوی بده، همینو بس. باشه بابا، مامان به اینم پول بده. دختره حسود. ها؟ من پولم کجا بوده دختر؟ شوخی نکن مامان، شاهنواز هر ماه براتون 50,000 تا میفرسته. چی کارش میکنین؟ آفرین دخترم، خوب حساب کتابای پولای مامان تو داری. راست میگه مامان، پولا رو چی کار میکنی؟ تصمیم گرفتم که خرجم رو جدا کنم. من دیگه از شاهمیر دست کشیدم. حالا که پسرم شاهنواز برام پول میفرسته، چرا باید دستم رو پیش همچین بچه‌ای دراز کنم؟ اون که دیگه به فکرم نیست. اون زن مارمولکشم اعصابم رو به هم ریخته. مامانی چه کاریه؟ پولاتو الکی هدر نده، پسرته. اون وظیفشه، باید همیشه خرج شما رو بده. پسرتو واسه مونا خانم که به دنیا نیاوردی. شما با احترام زندگی نکنید، فقط پول علنگوی خانم رو باید بدین. ببینم به تو چه که مامان به هم پول میده یا نه؟ یادت رفته واسه عروسی چقدر زحمت کشیدم؟ از صدقه سریع منه که عروسای مامان نمیتونن بهش چیزی بگن، وگرنه درسته قورتش میدن. مامان گفته باشم اگه به خاطر حرفای حنا به هم پول ندی، از این به بعد عروسات هر بلایی سرت آوردن من دخالت نمیکنم. نه بابا، ترسیدیم. تو تنهایی کاری نکردی که، منم این همه بهت کمک کردم آبجی جون. وگرنه من چه مشکلی با داداش شاهمیر دارم؟ فقط به خاطر تو دعوا کردم. گفتم اگه خواهرم نیاد به مراسم منم نمیام اونجا. گوش بده مامان منم 17,000 تا میخوام. یه وقت نگفتی یا؟ شما دوتا چتون شده آخه؟ من همش 200,000 تا دارم. اگه بهتون بدم پس خودم چیکار کنم؟ مگه چی لازم داری مامان ها؟ هنوز داروامو نگرفتم دختر. ای بابا، فردا پیش شاهمیر 2 قطره اشک بریز و پولشو بگیر. من که زنجیر طلا میخرم. خوب نیست مامان؟ یه دونه تو بازار دیدم، خیلی قشنگه. علنگوی منم که تو راه. مامان جو قربونت بشم، فدات بشم، خوشگلم. مامان باشه اونم اینجوری باشه، مگه نه؟ آره؟
الو، بیا بیرون. آره همین الان بیا. شاهمیر، باز چه خبره؟ بله؟ یعنی چی؟ چته؟ به چی فکر میکنی؟ شما زنها اگه میتونستین، دلتون میخواست وارد مغز شوهرتون بشین و بفهمین تو دلش چی میگذره، تو فکرش چی داره میگذره. آخه دیوونم کردی. خوابم نمیبره. چرا خوابت نمیبره؟ منم میخوام همینو بپرسم که چرا خوابت نمیبره. نپرس، چون دارم میخوابم. شب بخیر. برای شما. چطوره؟ قشنگه ولی به چه مناسبت؟ هیچی، همین جوری. خودم میتونستم بخرم. یعنی اگه من بخوام بهت هدیه بدم ناراحت میشی؟ نه ولی درست نیست. چیز خاصی نیست که درست نباشه. بی خیال، فکر کن برای تو نیست. خب یه هدیه کوچیک برای پاهاته که بیچاره موقع ورزش کردن اذیت نشه. ولی بازم نباید کفش میخریدی. مطمئنم اگه چیز دیگه یا میخریدم همینو میگفتی. امتحانش نمی کنی؟ مطمئنم اندازته. من همیشه درست حدس میزنم. شماره 8 نه؟ مبارک. شب بخیر. کاملا اندازمه. ولی ای کاش اینو شاهمیر میخرید. با کی حرف میزدی؟ با هیچ کس. دروغ نگو آزرا. داشتم میمدم خودم صداتو شنیدم. این از کجا اومده؟ من تو اتاقم بودم. آها، تو اتاقت کفش ورزشی پوشیدی؟ ورزش میکردی؟ تو فکر میکنی من بچه؟ هیچی نمیفهمم؟ همه چیو میدونم آزرا، همه چیو. باشه دوباره میپرسم. بگو
کجا رفته بودی؟ بهت گفتم که همینجا تو اتاق بودم. فکر میکنی من احمقم؟ هیچی نمیفهمم؟ هنوز هیچی نشده عاشق شدی؟ عاشق؟ آره عاشق. خیلی خوب یادمه وقتی عاشقت بودم و برات کاری میکردم چقدر خوشحال میشدی. مگه چند وقت از ازدواج دومم گذشته که دو واسه دلت یکی دیگر رو پیدا کردی؟ خجالت نمیکشی؟ جلوی مغازه با پسر همسایه نوشیدنی می نوشی؟ خجالت نمیکشی؟ تو جواب منو بده. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ یه سوال پرسیدم، جواب بده. میبینم که چندین چهره داری و هر چهرت چقدر متفاوته. سعی نکن حرفو عوض کنی. خجالت نکشیدی؟ اون کیه؟ شاهمیر، بریم. تو فعلا برو، من میام خودم. بریم وگرنه سعد بیدار میشه. تو مشکلت چیه که هی دنبالم میای ها؟ تو مشکلت چیه که این موقع میری اونجا؟ حرف مهمی باهاش داشتم. حرف مهم؟ این وقت شب چه حرف مهمی با زنه داشتی؟ خیلی خوب میفهمم. چیزی که تو فکر میکنی اونجوری نیست. فقط میخواستم حرف بزنم. درک نمی کنم. چرا یه مرد میتونه 2 تا زن داشته باشه؟ قبل از اینکه واسه من اخم کنی به این فکر کن که تو این خونه من چقدر تنهام. عذرا حداقل با همه یه رابطه خونی داره، ولی من فقط با پسرم رابطه خونی دارم. من توی این خونه غریبم. با تو هم برام یه لیوان آب بیار. خیلی خوب.
شاهمیر. مامان یواشتر. ها؟ انگار آسمون سوراخ شده و تو و پسرت ازش افتادین پایین. شاهمیر برام یه لیوان آب بیار. من بیارم؟ ها؟ آره تو. حالا انقدر بزرگ شدی که واسه مامانت یه لیوان آبم نمیتونی بیاری، نه؟ من صبونه الان میارم. گوش کن دختر، وقتی من پسرمو به برادرزادم نبخشیدم تو که کلن اینو فراموش کن. همین یه پسر برات مونده، اون یکی رو که عروست برده دبی. آب. اقباله رو صدا بزن. اقباله. بله داداش شاهمیر. بیا اینجا. وقتی رئیست اعتراضی نداره و برام آب میاره تو به نظرت کی هستی ها؟ هر کی در مورد من بهت گفته خیلی اشتباه گفته. صبحونم رو بیار تو اتاقم. داروامم تموم شده. سر راحت میخری برام میاری. چشم میخرم. همون اول بهت گفتم اینجا زندگی برات سخته.